در آغاز باز یک هفته نوی کاری به شما بینندگان عزیز از استودیوی مرکزی رادیو آزادی درود میفرستیم. امروز 6 اکتبر است و در 15 دقیقه نزدیک این موضوع ها را مطرح میکنیم. بازداشت زادگان آسیای مرکزی و قفقاز. خدمات فدرالی امنیتی روسیه ادعا دارد که از حمله های جانبداران فلسطین به کنیسه های یهودی شهرهای روسیه جلوگیری کرده است. بستراش کردند و زورند به شوهر دادند. پدر طلب دارد که مسئولان ازدواج مجبوری دختر نابالغش به جوابگری کشیده شوند. من پدری او هستم. او دختری من است. چرا آنها را به اجازت من شوهر دادند؟ و کشاورزان استرالیایی تاجیکستان را وطن خوانده برای حفظ محیط زیست این کشور سهم می‌گذارند. خیمیکات استفاده نمیبرم. من میدانم که من راست همینجا چینده مثال بیمالال خورده میشد. اما شروع میکنیم از یک موضوع دیگر. آموزگاری که در شهر لیوکند به شپاتی زدن خواننده عیبدار می شود گفته است توان پرداخت جریمه را ندارد. فرهاد نظرов در صحبت با آزیا پلوس اصرار ورزیده است که ماه گذشته مهمت بوزورов خواننده صنف 11 را با هدف تربیه سبکانه زده است و این نمیتوانست باعث آسیب سر خواننده شود. دوستان شهر لیوکند بعد این حادثه نسبت آموزگار پرونده جنایتی باز کرد. او باید تا 75,000 سومانی جریمه سپارد و یا تا 2 سال زندانی می شود. بینندگان عزیز، رادیو آزادی به طور مفصل حادثه زدن این خواننده را گزارش کرده بود و شما میتوانید آن را در وبسایت ما یا همین آزادی ویدیو در یوتیوب پیدا کنید. پلیس مسکو تصمیم گرفته است 1400 مهاجر را که در نتیجه بیش از 7000 رید اقامت غیرقانونی آنها در روسیه آشکار شده است اخراج کند. به قول سرایستی وزارت کارهای داخلی در مسکو در 9 ماه سال روان بیش از 450 نفری این مهاجران الکی دپورت شدند. به تاکید همین منبع از اول سال در مسکو بیش از 240 مهاجری را آشکار کردند که در جستجو بودند. همچنین 100 کس با حجت‌های قلبکی وارد روسیه گردیدند. در همین حال امروز خدمات فدرالی امنیتی روسیه از بازداشت 3 نفر خبر داد که گویا می‌خواستند در 2 مکان مربوط به یهودیان حمله های تروریستی انجام دهند. تفصیلات در گزارش همکارم مومین احمدی. خدمات فدرالی امنیت روسیه یا فسب با نشر این نوار خبر داده است که از حمله های تروریستی به یک کنیسه و بنای جمعیتی دینی یهودیان در کراسنایارسک و پیاتیاگورسک جلوگیری نموده است. بنا به اطلاع این نهاد که روز 6 اکتبر منتشر شد، 2 زاده آسیای مرکزی و یک شهروند روسیه نقشه داشتند در 2 مکان مربوط به یهودیان حمله های تروریستی انجام دهند. به قول این نهاد حمله ها با بهانه حمایت منفعت های شهروندان دولت فلسطین که در جریان نزاع بین فلسطین و اسرائیل آسیب دیدند تحریزی شدند. در خبرنامه آمده است که نیروهای امنیتی در کراسنایارسک 2 نفر را از کشورهای آسیای مرکزی بازداشت کردند که در نزدیکی کنیسه این شهر برای انفجار کردن مواد ترکنده آمادگی می گرفتند. همچون دلیل شیعی از یک مخفیگاه آنها مواد خام را مصادره کردند. نسبت به دستگیر شده ها از روی ماده تیاری به عمل تروریستی و کمک به فعالیت تروریستی کودکس جنایی روسیه پرونده جنایی آغاز شده است. همزمان به گفته خدمات فدرالی امنیت روسیه یک شهروند روسیه در پیاتیاگورسک برای قصد آتش زدن بنای جمعیتی دینی یهودیان با استفاده از کوکتیل های مولوتوف بازداشت گردید. از او 2 کارت و دستگاه ارتباطی یافت شد که در آن پیام های یک هماهنگساز خارجی در تلگرام نوشته شده است. در رابطه با این حادثه بر اساس ماده تیاری به عمل تروریستی کودکس جنایی روسیه پرونده جنایی بازگردیده است. تا کجا واقعیت داشتن این حادثه معلوم نیست، چون در گذشته حامیان حقوق مهاجران درباره صحنه‌سازی بودن بعضی از چنین بازداشت‌ها تاکید کردند. در گذشته مهاجران اول کشته و سپس در تهیه حمله گناهکار می‌شدند. حامیان حقوق میگویند پلیس به خاطر بالا نشان دادن آمار پیشگیری و بازداشت گمانبران تروریسم گاه دست به ساخته‌کاری میزند و ضعیفترین قشر جامعه مهاجران کاری را در قبای تروریست و جنایتکار معرفی میکند.
شما برنامه اخباری رادیو آزادی را تماشا دارید. در ازبکستان پدر طلب دارد که مسئولان ازدواج مجبوری دختر 15 سالش در نزد قانون جواب دهند. این شخص که در ولایت سرخاندریای هممرز با تاجیکستان اقامت میکند شکایت دارد که فرزند نوبالغش را در ماه آگوست سال روان به مرد 28 ساله به شوهر دادند. تلاش‌های کارمندان خدمات اجتماعی برای جلوگیری از این عروسی ناکام بودند. خب پدر از آن به غضب آمده است که تنها بعد عروسی او در این باره خبر یافته است. ادامه موضوع در گزارش همکارم اسکندر خواجه میرزاده. به قول پدر این دختر 15 ساله برای مخالفتش به ازدواج جزا گرفته است. کی موی سرت را تراشید؟ مادرم امر داد و اکویم تراشید. گفته می شود که خویشاوندان این دختر عروسی را بر پایه شریعت تشکیل کردند. در ازبکستان ازدواج‌های اجباری منع می باشند، ولی این پدیده وجود دارد. طبق قانون‌های ازبکستان سن ازدواج 18 سالگی می باشد. این دختر 15 ساله در ماه آگوست سال روان به مرد 28 ساله به شوهر برآمد. کاری آنها جنایت است. آنها دختری نابالغ را به شوهر دادند. من پدری او هستم. او دختری من است. چرا آنها را به اجازت من شوهر دادند؟ طبق اخبار رسیده ازدواج این دختر از طرف مقامات تفتیش می شود. برنامه را با گزارش از تاجیکستان ادامه میدیم. کشاورزان افسرلگی مقیم تاجیکستان میگویند در زندگی و کاری هم روزهشان تأثیر بیابانشوی اقلیم را احساس میکنند و این مشکل آنها را بی‌طرف نگذاشته است. به باور جفری دیلان که رهبر یک خودجگی اویلوی دهقانی در ناحیه ظفرآباد است، استفاده نادرست زمین باعث تا رفت عمیق‌تر شدن مشکل بیابانشوی زمین ها در این کشور میگردد. جفری دیلان که او را در تاجیکستان جمشید افسرلگی هم مینامند، در صحبت با فرزان محمدی در مثال خواجگی چرواداری عاید راه‌های مؤثر پیشگیری از این بحران قصه کرد. جفری دیلان و همسرش بیتنی که در تاجیکستان چون جمشید و بنفشه هم معروفند، در برابر 10 سر بز و گاو خوشزاد با پرورش مرغ‌های آمریکایی هم مشغولند. آنها اینک 20 سال است در تاجیکستان کار و زندگی میکنند. از طبیعت و محیط زیست این کشور آگاهی زیاد دارند و میگویند توانستند اخیراً پرورش مرغان خود را به دارو و با غذای سالم به راه مانند. حالی هم دان میتیم، دبافکه دان میتیم، لیکن بسیار چیز اساس همون تخم است که زادش باید زاد باشد. در زواد همون زاده از خیمیکات، یعنی یک رنگ میپرتد در این خوراکش، بعد زادش زاد میشد. لیکن طبیعی باشد، علف که خوردند زادش باید زاد شود. برای همین تخم های ما از همین چیزی ناتورال رنگ گرفتگی. در تمام دنیا نه فقط در تاجیکستان آدم کسل شده است، یعنی هر خیل الرژی بسیار شده است. آدم ژلودکش کسل، کسل کند و این چیزها به درجه بسیار شد. برای چی؟ چون که غذایی که ما حاضر خورد شدیم فایده‌آور نه، شفابخش نه، ضررآور. اینا کسلتر، سستتر. مقصد فرم ما همین سیستمی پیشتر به گردیم و نه از زمین استفاده بریم. جمشید میگوید که با این اصول پرورش کردن مرغ و چاروا البته به نرخ آن هم تاثیر میکند، ولی باور دارد که نتیجه نهایی آن مهمتر از قیمتی پرداختی امروزه می باشد. ما میدانیم در تاجیکستان از دست شیر نرسیده است. بسیار شیر در بازار از پراشاق دیگر دولت آوردگی یا سونی، این چیز ضرری، همون چیزی پراشاق و ضرری آدم. ما حرکت داریم که شیر سویزی که از علف خوردگی 3 غذا باشد.
برای همین نام ما جهیده، یعنی آدم جهیده گرد تاند، سخت سلامت باشند. نگرانی جمشید تنها از غذای پس‌صفت نیست، بلکه او از تغییریابی اقلیم و بد شدن وضع محیط زیستی منطقه تشویش دارد. محققان تاجیک هم میگویند که نظر به 30 سال پیش وزش خاکباریش 10 مرتبه افزوده است. اکولوژی که در تاجیکستان هست، اگر نادرست استفاده میبریم گردانده بیابان میشود. اگر درست استفاده بریم گردانده سیر علف می شود. حوض حالت تاجیکستان بسیارتر طرفی بیابان به گشت سال است. من چکل دانم این سال اگر طرفی جنوب رفتگی باشد اینجا هم تاثیر کرده است، خاکباریش هست. دوشنبه قریب من نفس کشیده نتونستم، از سرشوی تابستان تا حوض خاکباریش هست. این نتیجه بیابان شوی زمین. اینی افغانستان، اینی تاجیکستان، اینی خیتای، همه ما زمین نادرست استفاده برسودیم و شمال همون خاک که پوشیدگی نه، زمین نمیخواهد لوچ ایستد. زمین که لوچ است شمال بمیرد. ما باید همین لباس بارین پوشانیم با علف. این مهاجر استرالیایی همراه همسرش در تاجیکستان با تشکیل زمین‌های خرد کشاورزی و چارواداری عزم دارد بدون داروهای کیمیایی حاصل خوب به دست آورند و خاک را زنده‌تر سازد. بنفشه یا بیتنی دیلان میگوید الکی نتیجه تجربهشان را حس کرده ایستادند. فرقیت سبزیجات ما اگر نظر به این بازار گیریم فرقیت کلان دارد که در همینجا من 3 لیتر نمی کنم. من برای حشراتم یگان خیمیکات استفاده نمی برم. من میدانم که من راست همینجا چینده مثال به ملال خورده میشد، مثال چی بکی اینجا یگان خیمیکات نیست. بعد از بس که ما فقط پارو می اندازیم، پابل نمی کنیم، زمین ما هر سال بقوتر شده. همون ویتامین خودش مینرالی که در درون زمین هست با واسطه میکروبی فایده آور همون مینرال ها به ما میتید. همین به فکر من همه ما سالم حاضر، خدا با شکر. بنفشه میگوید اول میخواهند این تجربه را در محیط عائله عملی سازند و بعداً با این شکل به خریداران محصولات پیشنهاد میکنند. دعوت او از خریداران این است که به غذای سالم بیشتر رو بیارند و وابسته به آن دستمزد دهقان را نیز قدر نمایند. برای همین دارو استفاده میبرند که حاصل زیاد شود، چه که نرخ بازار پست است. اگر به دارو شود همه چیز، باید که خریدار هم قدرش فهمد و باید پول کلانتر تید. لیکن به فکر من مثال شخصا خودم اگر من زیادتر پول تیم همون چیز به لیکن دارو نخرم، پیش دکتر ندوم، همین خوبتر نمی؟ 2 سال پیش یک تحقیقات سازمان ملل ثابت کرده بود که خشک و بی‌حاصل شدن زمین در کشورهای آسیای مرکزی باعث به مشکلات کشاورزان و افزایش مهاجرت ساکنان به دیگر جایها می شود. دانشمندان هم میگویند یک راه مهم اصلاح وضع سرمایه‌گذاری درازمدت و هم بنیادی به زمین‌های کشاورزی است تا حاصلناکی زمین‌ها برقرار گردند و وضع محیط زیستی و خوراکواری بهتر گردد. جمشید و بنفشه که خود متخصصان این ساحه هستند و بیش از 20 سال باز در تاجیکستان زندگی دارند، یکی از اولین تشبثکاران در منطقه دانسته می‌شوند. فرزان محمدی، رادیو آزادی، ناحیه ظفرآباد. دوستان عزیز، آیا شما میدانستید که در تاجیکستان بیش از 415 نفر سینه‌شان از 100 ساله بالا زندگی میکنند؟ در این باره روز 6 اکتبر خبرگزاری رسمی خاور با تکیه به آژانسی سئورتای اجتماعی و نفقه نزد حکومت تاجیکستان خبر داده است. کانسولترین ساکن تاجیکستان مرزیامو ایبادوایی 120 ساله بوده است که سال 1905 به دنیا آمده در ناحیه درواز به سر میبرد. با همین خبر برنامه امروز اخباری آزادی را خلاصه میکنیم. تشکر برای همراهی خود را احتیاط کنید عزیزان و خدا نگهبان هر یک شما.